اینجا جا برابریه، بیترین جای سر چارکوچگی قرار کردن اینجا جا دوربین مخفیه. بیننده های عزیز همراه ما باشی، ما این به خیر خوشی به سر از این مردم منطقه دوربین مخفی بریم ببینیم برخورد از این مردم خود ما چی رقمه. همراه ما باشیم، بسیار جالبه بیننده های عزیز. همین جگاه بیترین جایه قرار کردن همین جگاه کمره آماده کنو، خدا بکنه مردم من نزنم. فکس روشن کردم کمره را. همیشه با چشم ترم کوب کودش بدش واله و بابا جون بله چی بله؟ شما کجا بودی؟ بله شما کجا بودی؟ شما کجا بودی؟ بران جو من لینگا من یالا دی چلی لینگا اگه یالا تو بیتی ما پیش چلی بران لینگا من یالا کتو گیری نه نه چلی یالا بودو بران یالا بران لینگا من یالا دی لینگا من بیتی ما یالا کنو. آلا بابا جو چلی ماری یالا کرده. چی یالا کرده بابا؟ تو کینه بابا می؟ بابا چیزه مارو نه یالا کو بران لینگا بابا وخی بابا جو وخی یالا کو آلا نه اگه یالا که چی رقم آده وخی داره جو یالا پیش بابا گیپاگ همیت پییم من شکوره این چی پیار منه امی ساده پیار دونه این کو زن نداره نیه بابا این پیار من تو من بچه نداره تو میگی به پیار منی تو کی زن داری؟ نه گیپاگ اینه خبر داری همسایی مانه ایره کلالا این بابا با تو چی؟ این اگه کیره چون کیره برو بابا برو نه که برو نه جیوی شادیه وقتی عزیز دست پتو موزه بزنم باد کن تو کجا هستی؟ برو کاکا برو بسه من مرتکه میگه تو پیار منی من پیار من چی میفهم به پیاریو چی میفهمو؟ من به پیار تو نمیفهم کینو پیار تونه ها هر روز که خوی یاد میدم امی زن نکده پیار تونه یعنی ماما این زن نداره؟ نه بابا ماما زن نداری؟ نه بلا ما بیاگلی 60 سنتی کج رو میرم حساب کنیه من زن ندارم برو اولالا این زن نداره شادیه خودی ساعته بگی و پایات تو چشمیده بیدم تو زن نداشتی چرا برای از اول نگفتی؟ گیپاگ بیا من نجات دی کجا میری دیگه بگو بزرگ لالا این زن نداره این شادیه شادیه؟ شما بگرفتیم بلنگ ازی این دختر میگیم پیار بره اما پیار شما امرنگ ازینه برانم پیار ما کدیر امرنگ ازینه من گفتون شاید پیار ما باشه من پیار من بچه ندارم من زن ندارم من نمام
میگم تو به درد جامعه نمیخوری نمیزن. خود راست میگم براره من برات دیگه پا نگردی سه کنی که به شما چی میگم من دو نفر دست خوب بالا کنیم همون جگار نگاه کنیم ببینی یک تکونی بدیم دوربین مخفیه تکونی برو یک خندی هم بکنی یک خندی ببینیم ای مرازی برو جو نفر اول که سرقی بده بیخی به گپ نمیفهمی نفر دیگه هم بیام بستکی بستک لولو بفرمایید بفرمایید چی داره خجالت کش برارمه شهرون کو حیا کو یعنی خیلی کار راست به کوچه ها شخ میگدی پیلا خونه میاری نمیدی گپ زدن خب فن لالا تو کی هستی از کجا هستی پیلا چی بوده من نمیگه یادی کن ما بیا بگی از فروشگاه قرد بودی پیلا ما نمیگی برارمه از تو تاپا گوشاتو نیم وجبنی آستتر گپ زد همسایه ما روزی خو و مردم مریض داره مشکل داره چی گپ تو کی هستی مر میشناسی نمیشناسی مر ایشته فروشگاهی بوده و کجا بوده خودو قردار صاحب طلبگار بشناخته تو من نمیشناسی بیا بگی فروشگاه ما یه گلم سودا بردشتی بودی گفتی وقت بی 20 روز بعد پولاتو میارو 6 ماه شده نمیاری خجالت نمیکشی لالا جو قیقداد نکن صدا خور به سر خونند و تو اصلا مر به کجا بدیدی تو شیار هستی تو دیونی تو چی روزه کو به سر تو نزده نه براره من روزه شکر من نبرده روزه هم دارم دمی که بیامدی به فروشگاه ما سودا ما بستیدی گفتی ما به چی فلانی و 20 روز بعد پولا خود میارم هم تکر رفتی ها قوره بطال نبودی هنوزم بگی گپ مفت میزنی توش کجا هستی اصلا برارم خوب تو مر میشناسی من چه کاره هم به چی کینم تو به ما بگو تو همسایی ما بینی برارمه همسایه تونو؟ بلیا به کجا همسایه تونو؟ ای به تقلی با میشینی برا جو همین قله؟ تو طالمه به می قله بدیدم نه ندیدی تو به چی کینی؟ من به چی پیار خو خب من به چی کینم؟ تو هم به چی پیار خو برا جو خب پیار مکینه که بیامده من پیش تو بنام پیار خو قرص کردم گفت مفت اله بیله میزنی پیار تو برا کینه؟ بله ها پیار تو گوشدین برو کاکا برات کار خوب نه شمسدین برا جو بدی پولا خو گفتی به نون پیار ما بدیم بغل نه پیار ما قوس الدینه نه شمس الدینه نه احمد نه محمود برو جو خو اسم پیار تو چیه برو صحبه کنی برو اسم پیار تو بیاد مامان نور احمد گدیون بدی برو پولا قرض خوب بدی خیر بینی نیه لالا جو نور احمد گدیون هم نیه برارمه رات ماری الکو ما از اعصاب مرضی بیشتر خراب نکو دهن بروزیم چرا مردم ازریم لالو مد خونه نیه برار بدی پولا مال بدی یعنی هر کس بدی اصلا گدیون و خونوه و جیگرخون و اینا هیچ کدوم نیه پیار ما خلاص برار یا پولا مال بدی یا حق و همسایر به سر تو میریدون پولا مال بدی طور پول تیار میکنم من به گپ نمیفهمو بدی لالو پولا ما حساب تو بمی درخ بسته کنم مغزه نزنم که مگر ارزان 30 سر به قران جق کشی تو مثل که تکلیف حساب پیدا کردی کاکا نه و ما سر بودی خور خوشی رو نه پولا مال بدی ما به سر ریجا ببادم که تو بی از امرا خور به خان میبندی که پولا مر بده از کجای تو کینه کاکا خان اندازی برو برات کاکا بدی لالو پولا مال بدیم بیا بریم به اون سیلی میرو وعد میکنه دست تو میگه برو این پولا مال نمیده این کلاورداریه جلو شو من تو جلو من برات تو نی سیر خوردم نی ابوی میترسم نی کلا کاسر برداشتم نی پول کاسر برو من پولا مال بدی بشی کاکا تو پاره میکنو پولا مال بدی تا کیشا پول نداری سکو برارم اگر تو گدایی گدا پیارتونه من گداییم تیپ قیافه من گدا میخوره از تو اصلا تیپ قیافه من به گدا میخوره رد مالی نمیدی نه چلی چند حساب تو بیده چندی بیده 10 جریفیه برا جو 10,000 برار جو لالا پولی نیه از من نمی پول یالا کدگه یک زرمار به عذاب نکده که یک زر ازم خوبی ما استفاده نکو دهن به روزه ایم تا به کی ما به تو بگم برارمه حتما امره ببخش برار جو بیخی صبر تحمل شما برار خیلی بیده چطور صبر تحمل مخالی بیده دوربین مخفی بید برارمه چی بیده؟ دست خو دو خوبه گداری
دست خوب بالا کنی، یک خنده بکنی، تکونی دست خوب. تو 1 ساعت ما رو اینجا استاد کردی برو راخیران دوربین مخفیه. برو دوربین مخفیه بیا اون تا قله شما به سر شما مردم قله دوربین مخفی برو یک خنده بکن ببینین دا. تو کوم گلو مار خوش کردی برو میگم من یک نفر خن انداز خور به خان ما ایندا 10,000 روپیه کلا وردیستی برو جو رات مردم هلا کلا مردم شکم گوشنی اینا سکو دوربین مخفی ها شما سکو برو لالا برات کار خو برو. ما گفتم خدای چی گپ به دوربین ما بیشتر از این وقت بکشه. من از تو کلانتر بچه دارم. حالا نورا خیرت باشه. چه کاره چیه؟ بکینه. صبر بکن که من بچه ارباب سایه بدیدم. چه کاره؟ کاملی داری به دست خوب. عباسو خودتو خبر داری که ما آدم عملیام. اصحاب ندارم. من همالی به خونه یک کدوم از دستم روز ندارم. ای بیا ماده 1 ساعت در وقت من بگیرید که تو گوشی را دستم بجوندی. ما آدم به میری شلم دوزدم. گوشی جوندی یا کامره جوندی؟ نه برو جی سعی کنی بی دوربین مخفی بود من دوزی خدا نکرده شما نگرفتم. ما گفتیم سعی کنم وقت شما مردم خوش کنم. ما بیزار از این وقت میبینی اعصاب ندارم به تو میگم تو دیگه وقت شما خوش کنم. به سر دوربین مخفی بازی کرده. بله یا به من میگه تو گوشی مرا سر دستم بردیستی. ما چه تو گوشی مرجوندی؟ برو جو تو کجا هستی که تازه منطقه ما میدی؟ من شهرم برارمه. خب برو بچه ارباب صاحب من مگر ایر ببرم به پیار شما تسلیم کنم که دیگه کار نکنه. سعی چی میگم؟ برو جو دوربین مخفی بگفتم دوربین مخفی خب بازی کو ولی با وقتی حال مای مبارک کردم از اون مردم توشنی انگشتری هم حساب ندارم. تو بیاید ما دوربین مخفی بزنگ با 8 نفره که عملیه روز تا شون بخونی خود جنگ میکنه. ببخشیم برو جو ما بعد رد من نبریم پیش ارباب بعد که دو کابری من بیرو. به من میگه صاحب کلولا که ما حساب ما بگشتیدی ما عمل خیره میفهم. من میگه تو گوشی را سر دست ما بردیستی. من میگم برو جو پیش تو ورس میکنم ما آدمی تو کارا نکردم نمیکنم. میگه نه تو بیا میدی گوشی ما را سر دست ما بردیستی برفتی برات کار خو عمل به سر مزد مری یلا نمیکنم مگر برم پیش ارباب. نیاز اینه پیش ارباب برای ما با شما میگم خیره باشه یم امید برنامه داشته دوربین مخفی ازی که بدن دوربین به دستی به شرطی برو از این منطقه بیروشی که دیگه نبینه کی مردم به عذاب میشن. سعی کوچی میگم من به احترام به چه ارباب صاحبانی به تو چیزی نمیگم. اگه نه که تو را میتمال کش کردن میگم دست ارباب سعی که فوست تو میکنه. برو دیگه به تازه منطقه نه خیر بینی. با ما روزه سعی که دوربین مخفی سعی که مردم عذاب خور نداره. انی تو آدمو پیدا میشه. خیلی مشکل نداره. لازم لو اگه صبح خیره باشه دیگه بیچاره گفته باشه چند دقیقه سعی کنم مردم حوصله دارم ندارم با ما روزه دوربین مخفی نمیفهمیم شما. میفهمم ما اول داستان نفهمیدم. همین خان در بگرفتم میگه گوشی مرتو بردی. بابا جان میگم من خبر ندارم ای با معصب ما بپیچه. میگم من خبر ندارم میگنی گوشی مرتو بردی. خیلی چی خوردیم کاش کدان کلونه باشه. کدان گله. دیگه نمیگذاشتم از دست ما خلاص نمیکنه که من رو پیش ارباب صاحب که خوب سر گوش از زیر وا میکنه. ما روزی قدات شما مردم میشنم بعد بریم خدا حافظ خیر باشه.